ماشاءالله، چه با ابهت به نظر میاد. واسه این تو رو از قانون نجات دادم که تو یتیمی و تو تنها مرد خانوادت هستی، وگرنه مطمئن باش که حکم اعدام برات میبریدن. فکر کن اگه تو اعدام بشی اعضای خانوادت چی کار میکنن؟ باشه، از اعدام نجاتت دادم، اما باید عدالت برقرار بشه، نه؟ اونی که مرده دیگه پشت سرش یه بیوه و 2 تا بچه جا گذاشته، حالا اونام سقف بالا سر میخوان، میفهمی که 2 وعده غذا میخوان، میدونی؟ سایه بالا سر اونا رو تو ازشون گرفتی. خب یه کاری کن، اون زمینی که داری و به اسم اونا بزن، شاید اینجوری آروم بشن. تنها کاری که میتونی بکنی. من مجازات اعدام رو قبول دارم، اما هیچ وقت زمینمو نمیدم. اونجا منبع درآمد خانواده ماست. به جز این هر تصمیمی که بگیرین قول میدم که قبول کنم. باشه، زمینو نده. به جز این هر تصمیمی بگیرم اونو دیگه قبول میکنی؟ بله، قبول میکنم. صادق، قسم بخور که به جز زمین هر تصمیمی بگیرم اونو قبول میکنی و نظرت عوض نمیشه. من قبول میکنم و قسم یاد میکنم. خب شورا تصمیم میگیره که مبشر دختر کوچیک و عزیز خانواده‌شو به عنوان خونبها به خانواده اورنگزیب تحویل بده. تمام، تصمیم گرفته شد.
فریده؟ فریده در رو باز کن لطفا. در رو باز نمی کنم. امکان نداره. گوش کن، من نمیذارم کسی به دخترم چپ نگاه کنه. من اینو به هیچ کس نمیدم. فریده این در رو باز کن لطفا. ما نمیتونیم با تصمیم شورا مخالفتی داشته باشیم. به من ربطی نداره. به من چه تصمیمی گرفتن؟ من دخترمو به هیچ کسی نمیدم. حالا برو به اون شورات بگو اینا. من دخترمو خودم میکشم اما نمیذارم خون بهای کسی بشه. فریده میشه به حرفم گوش کنی یا این در رو باز کنی؟ حتی اگه جون منم بگیری من این در رو باز نمی کنم. من در رو باز نمی کنم. فریده خواهش میکنم منو در کن و در رو باز کن. فریده فریده توی شورا چه تصمیمی گرفتن؟ مگه سوال سختی ازت پرسیدم؟ مطمئنم خبرش بهت رسیده. نمیدونم چرا داری میپرسی. با کی قرار عقدش کنن؟ نمیدونم. نمیدونی؟ یعنی چی نمیدونی؟ اورنگزیب که مرد، شاهزیبم نیست. دیگه کی میمونه؟ این موضوع مال بعدنه. بعدن نه، بلکه موضوع الانه. امکان نداره اجازه بدم. میخوای با تصمیم شورا مخالفت کنی؟ آره. فراموش نکن که کسی نمیتونه با شورا مخالفتی داشته باشه. اما فراموش نکن این تصمیمو عمه گرفته. مامان که قبلا هم توی شورا خیلی تصمیما گرفته، اما تو هیچ وقت مخالفت نمی کردی. آره، ولی قبلا اصلا موضوعی نبود که من هوو داشته باشم. آخه به چه چیزایی فکر میکنی تو؟
حسودیت شده. حسودی نمی کنم، اما اینقدر رو که میتونم بفهمم وقتی میوه‌ای تر و تازه باشه دهن آدم آب میفته، مگه نه؟ حرف دهنتو بفهم. تا فردا صبر کن، بذار ببینیم چی پیش میاد. احمق. تینا، چیه؟ این خونبها چیه؟ منم امروز همین سوال از مامانم پرسیدم. خب اون چی گفت ها؟ مامان گفت خونبها یعنی که یه دختری رو عروس کنی ولی انگار به سمت مرگ بفرستیش. خیلی وحشتناکه. اون هر لحظه میمیره و زنده میشه. پس اگه مونا نمی بود من خونبها می شدم. آره، تو خونبها میشدی. ماما گرسنم شده. بخواب مادر، فردا بشه برات غذای مورد علاقت رو میپزم. حتما باز میخواین برای عمه بپزین. نه خیر عزیزم، دیگه نمیده. بخواب. گرسنم شده. وقتی چیزی نخورم چطور بخوابم؟ باشه، برات یه چیزی میارم. برو با اون شورات بگو که من اینو با دسته خودم میکشم، اما نمیذارم خونبهای کسی بشه. مامان
چرا دستات میلرزه؟ مانا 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 بذار بخوابم مامان. مامان به بابا عطر بزنین، خیلی بو میده. خب برو به مامان بزرگت بگو. مانا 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 مونا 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 دخترم چشاتو باز کن. مونا مونا چشاتو باز کن. مونا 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 دخترم فریده تو چیکار کردی؟ مونا مونا چشاتو باز کن. مونا چشاتو باز کن دخترم. مونا مونا خدایا من راضیه زن داداش مونا رو زهر داده و کشته. الان چی میشه؟ خدایا الان چی میشه؟ الان منو میبرم. من نمیخوام برم. منو نجات بده راضیه. من نمیخوام برم. یه چیزی بگو راضیه، وگرنه منم زهر میخورم و میمیرم. گوش کن اگه تو بمیری حداقل قبل از ازدواج کردن من تو به هیچ وجه حق نداری بمیری. اونا دختر مجرد میخوان مگه نه؟ پس درسته بعد از ازدواج کردن من تو زهر بخور، اما قبل از اون تو به هیچ وجه نمیمیری. شنیدی چی گفتم؟ تو نمیمیری، به هیچ وجه نمیتونی بمیری.
بیبی لج نکن. بذار اورنگ دفن بشه. همه خونه رو بو گرفته. یعنی نمیتونی حس کنی؟ من که از خونه قاتل خوشبویی دخترشون رو حس میکنم. تا وقتی که اون دختر به این خونه نیومده باشه اورنگ رو دفن نمی کنم. اما بیبی کافیه. هر کی نمیخواد اینجا بمونه میتونه بره. تصمیم من عوض نمیشه. اما یه تصمیمی رو باید عوض کنینم. اون دختر به عقد جهانزیب در نمیاد. من نمیخوام اونا هوای تو کنم. اون به عنوان خونبها میاد. مطمئن باش یه جوری باهاش رفتار میکنم که تا 7 نسلش یادش بمونه. پسر مزاری ها رو کشتن. تا وقتی از خانواده مبشر هر عضوشون که زنده باشن این قتل ادامه داره. بی خیال زلیخا، قبول کن. ممکنه به بهونه خواهرش تو هم بتونی هر روز ملاقاتش کنی. هرچی شما بگینمه. برو برای عقدشون آماده باش. شب عقدشون میکنیم. پسرم مبشر، مبشر عزیزم، خانواده شوهر راضیه میان واسه عقد. چی کار کنم؟ منشون کنم یا بگم بیان اینجا؟ نه مامان، راضی موندن اونا کار خیلی سختی بود. بذار اونا بیان، بعدم وقت برای دفت کردن مناسب هست. پسر عزیزم، عزیز دلم، عزیزم، بمیرم برای دلت. آسیه، اون باید از اینجا بره. آسیه، پسر عزیزم، آی خدا، چه بلایی بود.
بلند بگو لا اله الا الله، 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 لا اله الا الله. من خوبم، من هیچیم نشده. امروز من خوشگل نشدم. میخوای بری پیش اون؟ برو. بهت که گفتم اصلا نمیخوام برم پیش اون. دیگه چی شده؟ هیچی. خیلی خوب. آره سرمو ماساژ بده. آفرین عزیزم. برو دیگه. بیا. سریعتر دختر. یالا دیگه. زود باش. این اتاقته. خوشت نیومد؟ یادته اون روز دستتو کوبیدی توی صورتم؟ زنداداشت خیلی بهت اصرار کرد ولی تو معذرت نخواستی.
خیلی غرور داری نه؟ نگران نباش، دیگه برات نمیمونه. عمدن نزده بودمتون. اما معذرتم نخواستی نه؟ گوش کن، اگه از امروز به بعد روش قرمز بزنی دیگه عروس این خونه نیستی، بلکه خون بهایی. معنیشو که میدونی نه؟ حالا عجله ای نیست، یواش یواش همه چیو میفهمی. هر روز بهت میفهمونن. هر عضو این خونه معنی اصلی خونبها رو بهت میفهمونه. حالا میبینی. غذا تو بخور، از گرسنگی نمیری. چرا داری میخندی؟ گم شو. میبینی؟ ببین، از خودت متنفر شدی؟ وقتی خودت انقدر متنفر شدی پس بقیه با دیدن چقدر ازت متنفر بشن. همین جوری جلوی چشمم بیا. اگه این چهره‌تو نبینم پس دفعه بعد سیاهی نه، اسید به روت میپاشم. گم شو.